امشب در 24 نگرانی در تهران از اجماع جهانی علیه جمهوری اسلامی و از سرگیری جنگ. جمهوری اسلامی میگه فقط درباره طرح‌هایی که غنیسازی ایران رو به رسمیت بشناسه مذاکره میکنه. اعلام اتکاف به مسکو همزمان با افزایش تنش میان کاخ سفید و کرملین. در واکنش به استقرار زیردریایی‌های اتمی آمریکا، روسیه میگه استقرار موشک‌های کوتاه‌برد و میانبرد رو از سر میگیره. و واکنش‌ها به تبلیغ جنجالی سیدنی سوینی، منتقدان اون رو ترویج برتری نژادی میدونن، حامیان از خلاقیتش دفاع میکنن. از استودیوی ایران اینترنشنال این 24 است با فرداد فرهزاد. بینندگان ایران اینترنشنال سر جهان سلام و وقت بخیر. همزمان با تشدید فشارهای بین‌المللی بر تهران و تهدید به فعالسازی وزارت خارجه ایران میگه هیچ یک از بازرسان آژانس بین‌المللی انرژی اتمی در ایران حضور ندارند. در همین حال شبکه خبری الحدث به نقل از منابع آگاه گزارش داده بر اساس ارزیابی‌های واشنگتن ایالات متحده قصد نداره به تهران مجالی برای بازسازی قدرتش بده. این در شرایطی که تهران ساعتی پیش هم تاکید کرد که فقط طرح‌هایی که حق غنیسازی در ایران رو تامین کنه قابل بررسی‌اند. ایران کماکان عضو معاهده منع اشاعه است. در حال حاضر میدونید که هیچ بازرسی در ایران حضور نداره. سفر مقام آژانس بین‌المللی انرژی اتمی ظرف کمتر از 10 روز آینده به تهران انجام خواهد شد. باید بر اساس مسئولیت‌های فنی خودشون در آژانس بین‌المللی انرژی اتمی اقدام بکنن و از اینکه تحت تأثیر فشارهای این اون قرار بگیرن پرهیز کنن. در کنگره آمریکا به مرزی به نظر میرسه که در بر همون پاشنه میچرخه. همچنان جمهوری اسلامی اصرار بر غنیسازی داره. آیا نشانه‌ای از نزدیک شدن طرف‌های غربی و ایران وجود داره برای مذاکرات بعدی؟ همینطوره کاملا. صحبت‌هایی که امروز توسط آقای بقایی مطرح شد خیلی مشابه صحبت‌هایی بود که 2 روز پیش آقای عراقچی هم در مصاحبه با مطبوعات غربی تاکید کرد. اینکه بسل غنیسازی بخش لاینفک سیاست خارجی جمهوری اسلامی ایران هست. آقای بقایی تاکید کرد اگرچه فعلا بازرسان آژانس در ایران حضور ندارن، اما حدود 10 روز آینده مقامات این سازمان وارد ایران خواهند شد و اظهاراتی از این دست. یکی از موضوعاتی که در صحبت‌های آقای بقایی بهش اشاره شد و در مطبوعات آمریکایی من می‌بینم بازتاب داشته همون بحث کنسرسیوم هسته‌ای هست. میدونیم که در ماه خرداد رسانه اکسیوس گزارش داد ایران طرف جمهوری اسلامی موافقت کرده با ایجاد و تشکیل یک کنسرسیوم هسته‌ای. حالا این طرح که در واقع با نام تازه‌ای توسط آقای ظریف مطرح شده در صحبت‌های امروز آقای بقایی مطرح شد. آقای بقایی تاکید کرد که هر طرحی که مسئله غنیسازی رو برای جمهوری اسلامی ایران در واقع مسئول داشته باشه مورد بحث و در واقع تحلیل قرار خواهد گرفت. طرحی که بر اساس آقای ظریف اشاره شده و مورد صحبت‌های آقای بقایی بود ایجاد یک کنسرسیوم منطقه‌ای با حضور کشورهای خاورمیانه و با حضور کشورهای شمال آفریقا بود. از طرف دیگه می‌دونیم در مطبوعات غربی و در مطبوعات خاورمیانه چیزی که بازتاب داده میشه این هست که در واقع واکنش آمریکا چه خواهد بود. می‌دونیم که بر اساس گزارش رسانه الحدث گفته شده که آقای ترامپ و اطرافیان آقای ترامپ در کاخ سفید کاملا به این موضوع واقف هستند که کمتر از 1 سال زمان فرصت دارن برای هر اقدامی در خصوص برنامه هسته‌ای ایران. گفته شده که این موضوع در دستور کار آقای ترامپ گنجانیده شده، اما یکی از موضوعاتی که در واقع سیاست فعال دولت آمریکا هست و در روزهای گذشته ما به کرات در مورد شنیدیم بازتاب زیادی داشته در مطبوعات، اون هم در خصوص درخواست آمریکا از کشور چین برای عدم خرید نفت جمهوری اسلامی. واکنش چینی ها نسبت به این درخواست امروز بسیار بازتاب پیدا کرده. میدونیم که چینی ها گفتن تنها در صورت این درخواست آمریکا رو قبول میکنن که نفت رو بتونن با قیمت ارزانتری از آنچه که در واقع جمهوری اسلامی به اونها میفروشه تهیه بکنن. میبینم که در واقع تفاسیر متعددی از این وجود داره، این که در واقع چینی ها به نوعی رد کردن درخواست ترامپ رو و چقدر کار ترامپ در بازه زمانی فعلی با چالش مواجه شده. میدونیم فقط هم بحث ایران نیست، درخواست مشخص در خصوص عدم خرید نفت از ایران و روسیه است. میدونیم 3 روز گذشته دولت آمریکا تحریم‌های 25% رو برای هندی‌ها وضع کرد، تحریم‌هایی که گفته میشه بلافاصله کارساز بود، یعنی هندی‌ها بلافاصله خرید نفت رو از روسیه متوقف کردن، اما اینکه آیا واقعا بتونن چین رو متقاعد کنن برای عدم خرید نفت از ایران موضوعی هست که احتمالاً در روزهای آینده مورد بحث قرار گرفته.
میشه، با اشاره به اینکه اینجا در کنگره آمریکا هم یک لایحه در دستور کار است، لایحه‌ای که 500% تحریم رو برای تمام کشورهایی که هر گونه نفت را از روسیه و ایران بخرند وضع میکنه. این لایحه هنوز به رأی گذاشته نشده، اما توسط لینزی گراهام ارائه شده و احتمالاً بعد از بازگشت قانونگذاران آمریکا به کنگره از موضوعاتی هست که حتما به رأی گذاشته خواهد شد. ممنونم از تو. مرضیه حسینی، خبرنگارمون در کنگره آمریکا. در همین حال در تهران بعضی رسانه‌ها از جمله روزنامه فرهیختگان میگن فعالسازی مکانیزم ماشه میتونه به اجماع جهانی علیه ایران و افزایش احتمال درگیری نظامی منجر بشه. به نوشته فرهیختگان در صورت بازگشت تحریم‌های شورای امنیت، اقداماتی مثل فروش تسلیحات، مسدودسازی دارایی جمهوری اسلامی و محدودیت خدمات مالی اعمال میشن که فشار روانی و دیپلماتیک بالایی دارن. مرزاد بروجردی، رئیس دانشکده علوم انسانی، علوم و آموزش در دانشگاه علم و فناوری میزاری از همین ایالت با ماست. آقای بروجردی، این چیزی نیستش که مقامات ارشد جمهوری اسلامی ندونن، بنابراین چرا با چنین سرعت و جدیتی دارن به این سوی تنش پیش میرن؟ عرض کنم که آقای هنری کیسینجر یک جمله مشهوری داشت و مبنی بر این که نبود آلترناتیو به روشن شدن ذهن کمک میکنه و من فکر میکنم هر چقدر ما به این موعد اکتبر داریم نزدیکتر میشیم، بحث داره جدیتر میشه در رابطه با اینکه چه شکلی میخوان از فعال شدن مکانیزم ماشه جلوگیری بکنن. حرفایی که آقای ظریف و بهاروند زدن و همچنین سخنگوی وزارت امور خارجه مبنی بر این طرح کنسورسیوم هسته‌ای یک تلاشی هست فکر میکنم در این راستا و اگر از این منظر بخوایم بهش نگاه بکنیم خب میشه دقیقاً فهمید که چرا برای سودهای بسیاری برای ایران داره. هم مسئله غنیسازیشون رو میتونن ادامه بدن، خطر جنگ رو کم میکنه، افزوده میشه به شفافیت و اون نظارت پذیری که طرفهای غربی از ایران میخوان، روابطش رو میتونه با کشورهای منطقه بهتر بکنه و خلاصه در زمانی که ایران در این موقع ضعیفی قرار داره بتونه یک امتیازگیری انجام بده. اما از طرف دیگه این طرح با مشکلات عدیده‌ای هم روبرو هست. حالا به غیر از مسئله مخالفت کشورهای مانند اسرائیل، واقعیتش این است که نداشتن یک پیمان عدم تجاوز بین ایران و این کشورهای همسایه با در نظر گرفتن گذشته پرتنش بین ایران و این کشورها میتونه اونها رو از اینکه بخوان به یک چنین کنسورسیومی بخوان بپیوندن به رهبری ایران باز بداره. حالا بگذاریم از مسئله اینکه مثلا کشورهای مثل عربستان و امارات میتونن ادعا بکنن که خب هم پول بیشتری دارن هم تکنولوژی برتری دارن که بخوان یک چنین به اصطلاح مکانیزمی رو در کشور خودشون سامان بدن و به اصطلاح رهبریش بکنن. بنابراین به قول معروف باید مه و خورشید و فلک با هم دیگه دست به دست هم بدن تا یک چنین ایده کنسورسیومی بتونه به منزل ظهور برسه. اما از طرف دیگه شما اشاره کردین به این مقاله روزنامه فرهیختگان که فکر میکنم دقیقاً اونها هم حرف درستی میزنن. ببینین واقعیتش اینه که فعال شدن مکانیزم ماشه به معنی این هست که تبعات اقتصادی و همچنین تبعات نظامی و امنیتی سختی رو میتونه با خودش به ارمغان بیاره. شما هم گفتین مسئله این که مثلا امریکا بخواد از یک کشوری مثل عربستان که نفت رو به قیمت ارزانتر از ایران به چین بفروشن تا چینی‌ها دست بردارن از حمایتشون از ایران برای مثال در این راستا. بنابراین این مسئله جدیه و اگر هم ایران به اون تهدیدی که داره متوسل میشه، یعنی اینکه خروج از NPT رو بخواد به شکل جدی پیگیری بکنه، که خب اینم فکر میکنم یک کارت سبزی خواهد بود برای حمله مجدد اسرائیل. در این حال آقای بروجردی، آیا ممکنه سناریویی رو بشه متصور شد که بالا بردن هزینه درگیری و بالا بردن تنش علیرغم همه ریسکاش بتونه سیاسی دیپلماتیک به نفع جمهوری اسلامی باشه؟ من فکر نمی کنم با بالا رفتن تنش با در نظر گرفتن ضرباتی که جمهوری اسلامی خورده و موقعیت شکننده اقتصادی که درش قرار گرفته بتونه راه به جایی ببره. ببینین عدم توافق با طرف مقابل در این مرحله از زمان واقعا به معنی که شما یه چک سفید دارین به طرف مقابل میدین که اقتصاد شما را هرچه بیشتر از پا در
در بیارن، حملات نظامی بکنن و بعدش هم بتونن پشت قوانین بین المللی سنگر بگیرن و بگن که خب ایران همکاری نکرد، ما مجبور شدیم به این کارا. من فکر می‌کنم با در نظر گرفتن که خطر درگیری به هیچ وجه از بین نرفته، الان توپ در زمین تهران هست، باید تصمیم جدی بگیرن سر مسئله کنسورسیوم و اونم برای مثال حتی اون رو بخوام انجام بدن، بازم ببینین نیاز به یک سری گذشت ها داره. برای مثال تهران حاضر خواهد شد که غنیسازی رو در سطح زیر 5% بپذیره. در اون صورت استدلالی که میکنن که راکتور تحقیقاتی تهران نیازمند اورانیوم غنی شده به 20% هست رو چه کار خواهند کرد؟ اون تعطیل خواهد شد و یا به اصطلاح راه حل دیگری براش دارن. من نگرانی تهران رو هم میفهمم. نگرانی تهران این است که اگر این نوع کنسورسیوم در یک جای خارج از ایران به وجود بیاد، اونها میگن که خب ما همیشه در این خطر هستیم که طرف مقابل میتونه اون اورانیوم رو به خاطر دلایل سیاسی به ما نده، کما اینکه مثلا فرانسه هم در گذشته این کارو کرد با ایران و این نگرانی تهران رو دامن میزنه. ممنونم از شما مهرزاد بروجردی، رئیس دانشکده علوم انسانی، علوم و آموزش در دانشگاه علم و فناوری میزوری. ساعتی پیش کانال 12 اسرائیل گزارش داد نخست وزیر این کشور قصد داره عملیات غزه رو گسترش بده و کنترل کامل این منطقه رو به دست بگیره. پیشتر بنیامین نتانیاهو گفته بود به زودی جلسه کابینه امنیتی برای بررسی شیوه ادامه عملیات نظامی در غزه و دستیابی به اهداف جنگ از جمله شکست حماس، آزادی گروگانها و رفع تهدید غزه برگزار میشه. فاینانشال تایمز میگه اسرائیل با هماهنگی آمریکا در حال بررسی گسترش عملیات نظامی در غزه است، اما این اقدام شاید محکومیت‌های بین‌المللی رو بیشتر کنه. همزمان حدود 600 مقام پیشین ارشد امنیتی و نظامی اسرائیل در نامه‌ای از دونالد ترامپ خواستند بر دولت اسرائیل برای پایان دادن به جنگ غزه فشار بیاره. اونها در این نامه نوشتن به باورشون حماس دیگه تهدیدی راهبردی برای اسرائیل محسوب نمیشه و در حال حاضر جنگ به دلایل سیاسی ادامه داره نه نظامی. رؤسای پیشین موساد و شینبت و فرماندهان پیشین ارتش از جمله امضا کنندگان هستند. این جنگ به عنوان جنگی عادلانه آغاز شد، جنگی دفاعی، اما وقتی به همه اهداف نظامی دست یافتیم، وقتی از ابتدا به پیروزی نظامی رسیدیم، دیگر این جنگ عادلانه نبود. این جنگ دارد امنیت و هویت اسرائیل را از بین میبرد. مسیر فعلی دولت بر پایه دیدگاهی افراطی و بنیادگرایانه است، در حالی که دولت برای چنین دیدگاهی انتخاب نشده بود و حالا همه ما را به گروگان گرفته است. رؤسای نهادهای امنیتی باید با شجاعت در برابر نخست وزیر و کابینه بایستند و با صادقانه ترین شکل ممکن درباره این جنگ، درباره بی‌ثمر بودنش حرفشان را بزنند. وظیفه آنهاست که بگویند چه کاری را میتوانند بکنند و چه کاری را نمیتوانند، حتی اگر دیگران خواهانش باشند. جزئیات بیشتر درباره این خبر از بابک اسحاقی، خبرنگارمون در تل‌آویو. در حالی که مذاکرات بین اسرائیل و حماس با شکست مواجه شده، از سوی بنیامین نتانیاهو نخست وزیر اسرائیل بار دیگه بر اهداف جنگ از دید اسرائیل پافشاری کرد، یعنی خلع سلاح کامل حماس و اینکه دیگر نوار غزه تحت کنترل حماس نباشد و آزادی تمام گروگانها. از سوی دیگر حماس همچنان بر مواضع خودش، یعنی خروج کامل اسرائیل از نوار غزه، پافشاری می کند و این پافشاری هر دو طرف باعث شده که امکان رسیدن به توافق در حال حاضر امکان پذیر نباشد و در حال حاضر دو مسئله هستش که این جنگ را به لحظاتی سرنوشت ساز تبدیل کرده. یکی همین شکست مذاکرات و پافشاری حماس هستش و دیگری تصاویر سخت گروگان‌هایی که از سوی بسیار لاغر و رنج دیده هستند و از سوی دیگر مردم نوار غزه که اونها هم طبق گزارش هایی که از سازمان های حقوق بشر میرسه در وضعیت بسیار نابسامان قرار دارند. در حال حاضر اسرائیل باید تصمیم بگیرد که این جنگ را گسترده تر خواهد کرد و یا اینکه به سوی یک آتش بس کامل و پایان جنگ به پیش می رود. اختلاف نظری که گفته شده در اسرائیل بین فرماندهان نظامی و تصمیم گیران سیاسی افزایش پیدا کرده و در حال حاضر ارتش اسرائیل تأکید داره که زمان بسیار محدود است و خطر برای گروگانها واقعی و این زمانی است که اسرائیل باید تصمیم سرنوشت ساز خودش را
برای ادامه جنگ یا پایان اون بگیره. بابک اسحاقی، اسرائیل. بن سبتی، پژوهشگر ایران و اسرائیل از تل‌آویو به ما پیوسته. آقای سبتی، همون موقع هم که جنگ بعد از 7 اکتبر شروع شد، خیلی ها این نگرانی رو مطرح میکنن، از جمله در داخل اسرائیل، که جنگ با یک ایدئولوژی میتونه بسیار فرسایشی بشه و بدون نتیجه برای مدت‌های طولانی ادامه داشته باشه. الان در آستانه دومین سالگرد حملات هولناک 7 اکتبر به نظر میسه که به همون جا رسیدیم. حماس اعلام شکست نمیکنه، علیرغم اینکه توانش بسیار محدود شده. گروگان‌ها تعدادشون همچنان در غزه هستند و تلفات غیر نظامی هم به نظر میسه که فشارهای بین‌المللی بسیار زیاد کرده بر روی اسرائیل. الان به نظر آقای نتانیاهو در یک موقعیت بسیار پیچیده قرار گرفته. آیا راه برون رفتی میشدید از شرایط فعلی؟ سلام به شما و بینندگان. شما دقیقاً انگشت گذاشتید روی مسئله که واقعا در این 2 ماه زیر رادار بود در اسرائیل و توجه زیادی نشد، ولی در واقع اصل موضوع همین موضوع جنگ با ایدئولوژی شد. و در این 2 ماه اخیر، 2 ماه و نیم اخیر، ما بیشتر در مورد جنگ با ایران شنیدیم، با جمهوری اسلامی، ولی در کنار اون خیلی ها صحبت از این میکردن در کنار دولت اسرائیل، کسانی که مشورت میدن به دولت اسرائیل، اینکه اشخاص حماس تنها هدفشون در این راهی که هستن در زندگیشون کشته شدن و به اصطلاح شهید شدن هست و راه و چاره دیگه غیر از مقابله تمام عیار با اونها نخواهد بود. به خاطر همین دولت به نحوی تشویق شد به خاطر به اینکه نرن به سوی یک معامله قسمتی از اون گروگان‌ها و جنگ رو تموم نکنن. این باعث شد که دولت آقای نتانیاهو حرف مثلا اپوزیسیون یا اون فرماندهان قبلی که شما گفتید اینا رو نپذیره و حتی خانواده‌های گروگان‌ها و به سوی یک همچین راهی دوباره سوق داده بشه که جنگ تمام عیار دوباره بر غزه اعلام بشه. درست چیزی که همین چند ساعت پیش گفته شد. و حتی رئیس ستاد ارتش اسرائیل هم ملاقات‌هاش رو در آمریکا باطل کرده و این خودش علامتیه که واقعا میتونه خیلی نشون بده که در این موضوع جدی هستن. بنابراین به خاطر اینکه به این نتیجه رسیدن که با حماس با حرف و با مذاکره به هیچ جایی نمیرسن، ما دوباره به اون وضع احتمال جنگی رسیدیم. از منظر روابط عمومی وضعیت اسرائیل رو چطور می‌بینید؟ چون بالاخره خب اختلاف نظر در مورد شرایط پیچیده منطقه همیشه وجود داشته، اما حمایت‌های غرب از اسرائیل معمولاً تا اندازه زیادی فراجناحی بوده. اما الان می‌بینیم که بخش بزرگی از طیف چپ علیه اسرائیل هستند، دائم از فلسطینی‌ها حمایت می‌کنن، از استرالیا بگیرید تا ایالات متحده آمریکا. چقدر این موقعیت اسرائیل رو به عنوان یک حکومت، نه فقط دولت فعلی اسرائیل، به عنوان یک کشور مستقل، چقدر موقعیت اون رو در طولانی مدت به نظرتون به مخاطره انداخته؟ بله، این هم کاملا درسته. از نظر دید اسرائیل از جهات دیگه، از کشورهای دیگه، از مردم دیگه، در این 2 سال متاسفانه ناتدبیری‌های بسیاری شد و وجهه اسرائیل صدمه خورد. اما باز من برمیگردم به دولت اسرائیل و تمام نگاه دولت اسرائیل معطوف هست به چیزی که رئیس جمهور فعلی آمریکا به اون فکر میکنه. تمام کشورها به قول فارسی میگیم یک طرف، آقای ترامپ برای دولت اسرائیل یک طرف. به خاطر همین مخصوصا در این 2 هفته اخیر وقتی که چند بار آقای ترامپ میاد و میگه حماس باید نابود بشه، ما باید حماس رو خنثی کنیم، البته در مورد کمک‌های انسان دوستانه هم حرفایی گفته ولی تاکیدش روی نابودی حماس هست. پس انگار دولت اسرائیل این موضوع تبلیغات و اون وجهه اسرائیل هم یک طوری کنار گذاشته. حتی این فیلم هایی که 2-3 روز اخیر در مورد گروگان هایی که بسیار ضعیف شدن و واقعا یک فاجعه انسانی هست، اینها رو کمتر خودشون نشون دادن و تمام نگاه ها باز معطوف شد به جنگ به خاطر اینکه تشویقشون و حمایتشون از طرف آقای ترامپ و از طرف رده های بالای آمریکا در یک طرف دیگه هست. تمام دولت های غربی حرفای دیگه میزنن، حمایت از حکومت آینده فلسطین و چیزهای دیگه شنیدیم، ولی تمام توجه آقای نتانیاهو معطوف به ترامپ هست. بنابراین این هم در همون زاویه قبلی که صحبت کردیم در مورد احتمال جنگ، این هم نه فقط میتونه در مورد تبلیغات نباشه بلکه به اون برگشتن به جنگ بزرگتر میتونه کمک بیشتری بکنه.
ممنونم از شما. بن سبتی، پژوهشگر ایران و اسرائیل از تل‌آویو با ما. استیو ویتکاف، نماینده ویژه دونالد ترامپ در امور خاورمیانه، تا پایان هفته جاری به روسیه سفر میکنه. به گفته رئیس جمهوری آمریکا این سفر به درخواست روسیه انجام میشه. ترامپ بار دیگه گفته اگر روسیه با پیشنهاد آتش‌بس موافقت نکنه و به جنگ پایان نده، تحریم‌های جدیدی علیه این کشور وضع خواهد شد. در همین حال در ادامه افزایش تنش میان واشنگتن و مسکو ساعتی پیش وزارت خارجه روسیه گفته این کشور دیگه خودش رو ملزم به رعایت تعلیق استقرار موشک‌های کوتاه‌برد و میانبرد نمیدونه. این اقدام در پی واکنش به تصمیم ترامپ برای استقرار دو زیردریایی اتمی در منطقه انجام شده. این اقدام کاخ سفید بعد از اظهارات دیمیتری مدویدف، معاون شورای امنیت روسیه، اتخاذ شد که به آمریکا هشدار داده بود هر اولتیماتوم جدید گامی به سوی جنگ با روسیه است. آرش علایی از کاخ سفید با ماست. آرش، موضوع فقط تحریم‌های بیشتر نیست، این تهدید هسته‌ای به نظر میرسه که از تابویی که برای سال‌ها دیگه فقط در کتاب‌ها می‌خواندیم الان روی کار اومده و دو طرف، هم طرف فدراسیون روسیه هم ایالات متحده آمریکا، با یک آرامش خاطر بیشتری از این واژه تهدید اتمی استفاده می‌کنن. این مسئله اون دو تا حالا چون از تهدید اتمی شروع کردیم، مسئله اون دو تا زیردریایی که آقای ترامپ میگوید که در نزدیکی روسیه مستقر کرده است. روس‌ها میگویند که این یک مانوری است که آمریکایی‌ها همیشه انجام میدن و جالب این است که وزارت خارجه روسیه گفته است موضع دیمیتری مدودف لزوما موضع دولت روسیه نیست، در صورتی که آقای مدودف زمانی رئیس جمهور بود، معاون آقای پوتین بوده است، مشاور آقای پوتین بوده است، نخست وزیرش بوده است. هر پستی رو که آقای پوتین میتونسته بذاره دیمیتری مدودف داشته است. بعد از اینکه صحبت‌هایی که تهدیدهای اتمی مطرح کرد در دولت بایدن، این تهدیدات رو بیشتر باد هوا میدونستن، با اینکه در یک مورد بعداً جک سالیوان مشاور ارشد امنیت ملی بایدن گفت که این تهدیدات داشت یک جاهایی واقعا تبدیل به استفاده روسیه از بمب‌های اتمی تاکتیکی میشد. اما جدای از اون، کاخ سفید میگه آقای استیو ویتکاف، نماینده ویژه آقای ترامپ، قرار است روز چهارشنبه و پنجشنبه برود به مسکو. اینجا مطبوعات آمریکایی میگویند یک فرصتی است برای دولت ترامپ که به طور مستقیم به پوتین بگوید در صورتی که روز جمعه که مهلت آقای ترامپ تمام می شود برای در واقع پایان جنگ یا اعلام آتش‌بس، این به پایان برسد و پوتین آتش‌بس را قبول نکند، آقای ویتکاف دارد میرود بگوید بهشون که دولت آمریکا چه کارهایی خواهد کرد، چه سیاست‌های جدیدی اجرا خواهد کرد، از جمله تحریم‌های ثانویه که شما اشاره کردی و همچنین تعرفه‌های ثانویه بر بزرگترین شرکای تجاری کشور روسیه. حالا فعلا ما در روسیه می‌بینیم یک خورده به نظر میاد موضع دولت پوتین در حال نرم شدن است بعد از 6 ماه تلاش‌های دیپلماتیک دولت ترامپ برای رسیدن به نوعی آتش‌بس. هر کدوم این تلاش‌ها رو رد کرده بود تا زمانی که آقای ترامپ اومد این تهدید آخر رو مطرح کرد و گفت تعرفه. و الان ما میشنویم از روسیه که میگویند خب آماده هستن برای ملاقات با زلنسکی. یک تقاضایی بوده است که اوکراینی‌ها سالها داشته بودند و پوتین رد می‌کرد و الان میگویند حاضرند که آقای پوتین بشیند با زلنسکی در یک اتاق و با هم مذاکره کنند. راجع به دیدار پوتین و احتمالی پوتین و ترامپ صحبت می‌کنند در روسیه. و در طی 2 روز گذشته هم در کاخ سفید مواضع راجع به کشورهای خریدار نفت روسیه به خصوص هند بسیار شدیدتر شده است. آقای ترامپ یه پستی در تروث سوشال زد، از هند به شدت انتقاد کرد، تهدید کرد که همین تعرفه 25% هم که بر روی کالاهای هندی گذاشته بالاتر خواهد برد و گفت هند اهمیت نمیدهد چقدر مردم در اوکراین و روسیه کشته میشوند، نفت روسیه رو با تخفیف میخرد، تانکر به تانکر میکند، دوباره میفروشد در بازار، کلی سود به جیب میزنند. و واسه همین آقای ترامپ گفته است این تحریم‌ها رو علیه هند بیشتر خواهد کرد. ضمن اینکه میدونیم آقای ویتکاف در این سفرش به روسیه در مورد مسائلی صحبت خواهد کرد که به نوعی به جمهوری اسلامی هم ربط دارد، چه در مورد مسئله خاورمیانه و صلح در غزه و چه در مسئله نفت و اگر آمریکایی‌ها بروند سراغ ناوگان اشباح روس‌ها و جمهوری اسلامی که دوتاییش با هم در اتفاق خواهد افتاد. ممنونم از تو آرش علایی، خبرنگارمون از داخل کاخ سفید با ما. آرش آرامش اوغدان و کارشناس امنیت ملی هم از لس آنجلس به ما پیوسته. آقای آرامش، آقای ویتکاف راهی مسکو هست دوباره، ولی از زمان روی کار آمدن آقای ترامپ شاید تا این اندازه هیچ وقت روابط واشنگتن و مسکو در تنش نبوده. تهدید هسته‌ای الان مطرحه، تهدید تحریم‌های بیشتر علیه مسکو مطرحه. به چه سمتی داریم میریم؟
به سمت درک واقعیت از طرف کاخ سفید در مورد نیات کرملین و نیت روسیه و ماهیت روسیه و پوتین. من نقل قولی میخوام بکنم از آقای جان بولتون. جان بولتون مشاور امنیت ملی آقای ترامپ بود. اتفاقا از لحاظ طول زمان بیشترین دوره خدمت به عنوان مشاور امنیت ملی برای ایشون رو آقای جان بولتون داره. بقیه یا اخراج شدن یا دستگیر شدن. مثلا آقای فلینک سریع برکنار شد و بعدم محاکمه شد. سپهبد مکمستر دورش کوتاه بود. آخری هم که آقای مایک والز به خاطر اینکه می‌خواست فشارهای مضاعف بر جمهوری اسلامی بذاره و با اسرائیل خیلی نزدیک بود، اون طیف انزواجی کاخ سفید به قول معروف کارش رو زدن و فرستادنش در سازمان ملل. ولی آقای جان بولتون یه نقل قول خیلی مستقیمی دارد. من از اون می‌خوام نقل قولی بکنم در مورد ترامپ. میگه ترامپ فکر میکنه که موقعی که رابطه شخصی خودش با کسی خوبه، رابطه اون مملکت هم با اون ایالات متحده خوب است. بر اساس اون اشتباه شخصی که دارد، اون یک بالاخره تاجر، بازم میگم نقل قول مستقیم است از آقای بولتون، از ارتشبر بازنشسته آقای ماتس وزیر دفاع سابقش، از وزیر دفاع سابقش آقای اسپر، که میگویند آقای ترامپ درک درست از تاریخ هم ندارد. یعنی خیلی هم علاقه به درک تاریخی ندارد که اختلافات ایالات متحده با روسیه از کجاست، اختلاف ایالات متحده با شوروی سابق کجاست و از کجا سرچشمه میگیره. به خاطر همین تا حالا فکر میکرده که اگر پوتین با او پای تلفن خوب است، خوش میگد، بهش خوشوبش میکند، در ملاقات و در میتینگ های، در اجتماعات و جریان های مختلف با او گرم میگیرد و قولهای میده، همه چی حسنه هست. یعنی روابط ایالات متحده و روسیه خوبه. حالا دارد کم کم درک میکنه که نخیر، کسی مثل ولادیمیر پوتین یک آدم بسیار فتنه برانگیزی است، آدمی است که علاقه دارد روسیه دوباره شروع کنه به خوردن و بلعیدن کشورهای اطراف خودش. هیچ وقت اجازه استقلال و آزادی به اوکراین نمیده، هیچ وقت همچین اجازه رو به گرجستان و کشورهای دیگه نمیده. هنوز بلاروس یا روسیه سفید هنوز که هنوز یکی از مخوفترین دیکتاتوری ها در دنیا، تنها دیکتاتوری واقعی است مثل روسیه، حتی از روسیه هم مخوفتر، یک دیکتاتوری واقعی است در اروپا. این ماهیت روسیه است. حالا کم کم دارد ترامپ متوجه میشه، بعد از اینکه آمد مهلت داد. نکته سریع عرض کنم، اینکه حالا ما میگیم ترامپ فلان و فلان و فلان اشتباه کرده و اشتباه میکنه، دلیل بر شستن گناهان و اشتباهات دولت قبلی از اون دول قبلی از اون نیست. ولی کار ترامپ رو باید صادقانه تحلیل کرد. درک درست حسابی از تاریخ ندارد، خیلی دوست دارد روابط رو بر اساس روابط شخصی تحلیل کنه و بعضی موقع شدیداً اشتباه در میاد. حالا بارها آمده به روسیه مهلت رو داده و روس‌ها هیچ طری براش خورد نکردن، هیچ به حمله‌های گسترده‌تر علیه اوکراین ادامه دادن. آمدن حتی ایالات متحده و طرفدارهای ترامپ در مجلسین، در سنا و مجلس نمایندگان، آمدن حتی مسئله اسلحه فروش کمک‌های نظامی ایالات متحده به اوکراین رو قطع کردن. یعنی دیگر اوکراین داشت از ادوات سنگین نظامیش تموم میشد. ببینید ایالات متحده پول نقد به اوکراین نمیده. اون چیزهایی که در سوشال میدیا یا در بنگاه‌های دروغ پراکنی و به قول معروف توهم پراکنی پخش میکنن که بله ایالات متحده در اوکراین پول میشورد و فلان ها، یا مثلا نمیدونم دموکرات‌ها اونجا پول میشورد، کذب محض. ایالات متحده تسلیحات میده به اوکراین. تسلیحات کجا ساخته میشه آقای فرحسان؟ در خاک ایالات متحده. پس عملاً تسلیحاتی که در خاک ایالات متحده ساخته میشه باعث اشتغال زایی است، باعث تولید شغل جدید، حتی بعضی موقع باعث این هستش که این زرادخانه‌ها یا انبارهای اسلحه ایالات متحده از این تسلیحات قدیمی‌تر پاک بشه و ایالات متحده شروع بکنه به ساختن تسلیحات نو برای استفاده از خودش. مجبور میگم اون کاری که کرد، آمد عملاً اعتماد کامل کرد، یک اشتباه محض، از این کارم کم نکرده تا حالا آقای ترامپ به پوتین. و میفهمم، ولی از فضای خود سیاسی، از خود فضای سیاسی داخلی آمریکا خارج بشیم، به ژئوپلیتیک منطقه برسیم، واقعا در طولانی مدت به کجا میتونه برسه؟ برای اینکه جمهوری اسلامی نیست که فدراسیون روسیه، کشور اتمی است، پهناورترین کشور دنیاست. علیرغم همه این فشارها و تحریم‌های بین‌المللی همچنان بالاخره اقتصادش پابرجاست. چینی‌ها کم و بیش باهاش معامله میکنن، هندی‌ها همینطور، اماراتی‌ها میزبان پول‌های خارج شده روس‌ها هستن. مقصودم اینه که شرایط فشار الان روی مسکو شبیه شرایط فشار آمریکا روی تهران نیست. روسیه ابزارهای زیادی داره، در شورای امنیت هم کرسی داره. تا الان هم به جای خاصی نرسیدن غربی‌ها. در ادامه چه تغییر استراتژی میتونن بدن که موقعیت رو عوض بکنه و اصلا چنین چیزی شدنی هست در مقابل روسیه؟
این بحث داخلی آمریکا نبود، تحلیلی است از نحوه تصمیم گیری و چرا و چگونگی اشتباهات پی در پی ترامپ در قبال پوتین، هرچند که ترامپ این اشتباهات رو در قبال بعضی کشورها تکرار نکرده، در مقابل ایران و جمهوری اسلامی خوب وایساد، البته تا اونجایی که جلوی کشتن خامنه‌ای رو 2 بار گرفت و اومد به اونم افتخار کرد. نمیدونم آخر سر محاسبین آقا چی بود، چرا باید جلوی کشته شدن خامنه‌ای و سقوط مقصودم اینه که فراتر از سیاست روز، یعنی فرض کن یک رئیس جمهوری بسیار ضد روسیه هم اگر الان جای آقای ترامپ سر کار بود، به کجا میتونست ختم بشه این تنش؟ فشار ایالات متحده بر روسیه باید ادامه پیدا بکنه. الان در لهستان ما در حد یک سپهبد 3 ستاره فرماندهی داریم، سپهبد کاستنزا، یک رکن 5 اونجا هست. نیروهای نظامی ایالات متحده دیگه فقط در حد تمرین و تعلیم به نیروهای ناتو نیستن، اونجا حتی پشتیبانی رزم هم میکنن. این خیلی مهمه. شما موقعی که جلوی کشورهای مثل روسیه و پوتین، جمهوری اسلامی و خامنه‌ای، حالا چه بایدن باشید، چه ترامپ باشید، چه اوباما باشید، چه اکس و ایگرگ، جلوی اینها کوتاه میاید، اینها از شما اگر 2 اینچ کوتاه بیاید، 10 سانتی متر کوتاه بیاید، اینها از شما 1 متر میخوان. نشان داده شده موقعی که جلوی پوتین محکم وای میستید، موقعی که اوکراین رو تا دندان به مسلح میکنید و شکست‌های پی در پی وارد میکنید به روس‌ها، موضع پوتین در داخل هم تضعیف میشه. همونطوری که عملاً موقعی که بخش بزرگی رو، بخش مهمی رو از روسیه بعضا اوکراینی‌ها گرفتن، داخل خاک روسیه پیشرفت کردن، ولی باز با تعلل دولت ترامپ و ندادن تسلیحات و پشتیبانی کامل تمام این مناطق رو روس‌ها پس گرفتن. من اعتقادی به این حرفایی که به خصوص میگم در این بنگاه‌های توهم پراکنی مثل خیلی از پادکست‌ها و اینا که هست که بله ما داریم به جنگ جهانی سوم، به جنگ، من این اعتقاد رو ندارم. دلیلش هم این است، به نظر من هنوز اون قدرت‌های قادر به انجام و ادامه جنگ طولانی مدت هستن باز قدرت‌های منطقیه. ایالات متحده و چین. روسیه هم تا حدی منطقی فکر میکنه، یعنی ممکنه آدم کش باشه ولی قصد خودکشی نداره. اما نگرانی من از این چیزی دیگه است، نه اینکه ایالات متحده و روسیه مستقیم وارد جنگ بشن، نه اینکه ایالات متحده و چین مستقیم وارد جنگ بشن، بلکه ایالات متحده کوتاه‌اندیشی‌های ترامپ یا کمکاری‌های دولت قبلی بایدن در جبهه‌های مختلف باعث این بشه که کسی مثل پوتین اجازه رو به خودش بده، پس فردا بیاد یک کشوری رو در ناتو یا در حوزه بالتیک، اونم ناتو حساب میشن، اشغال کنه که ایالات متحده و بکشه عقب. بعد ایالات متحده پایش به جنگی باز خواهد شد که ممکنه مستقیما با نیروهای روس نباشه، در اون ممکنه با نیروهای روس‌سوار مولداوی باشد، ممکنه با نیروهای روس‌سوار اوکراین باشد، یا نیروهای روس‌سوار ارزم حضور شما گرجستان، یا از اون بدتر ممکنه با نیروهای نیابتی یا کشورهای ثالث باشد در منطقه آسیای دور. سر قضیه تایوان با کشورهای مختلفی از برما، میانمار، برمه گرفته تا لاوس و کمبوج و غیره زالک، ولی به نیابت از چین. منظور من چیست؟ این که آیا ایالات متحده با روسیه یا با چین هیچ وقت وارد جنگ مستقیم شاخ به شاخ خواهد شد؟ احتمالش کمه، نمیگم نیست، احتمالش کمه. بله اگر فردا شینی‌ها تایوان رو اشغال کنن و اگر آقای ترامپ کاری که باید بکند باید تا تمام از تایوان دفاع بکنه. مسئله اینجاست، نمیتونیم این رو در خلأ سیاست داخلی ما این رو به قول معروف تحلیل کنیم. همون قدری که چپ‌های به قول معروف شرمسار در حزب دموکرات که میگن بله اصلا کاری که آمریکا میکنه شرمسار است و نباید بکنیم و هر کاری آمریکا میکنه بده و جرم است و جنایت، همونقدر که اونها دست یک رئیس جمهور رو میبندن برای اجرای یک سیاست خارجی و نظامی پویا، راستای اونوری امثال خانم مارجوری تیلر گرین و تندروهای راست که میگن اصلا دنیای دیگر ارزشی ندارد، ما باید بیایم در خاک خود آمریکا فلان بکنیم و بیسار بکنیم. چرا باید بریم؟ همین امروز خانم مارجوری تیلر گرین یکی از دو آتیشه ترین مگایی ها طرفداران ترامپ از ترامپ لایه‌های دو آتیش آمده نوشته که بیاید ویزاهای، چون هند دارد هنوز از روسیه نفت میخرد، باید کمک کردن به اوکراین رو قطع کرد، باید دادن پول به جنگ‌های نیو کانسرواتیو رو، جنگ جالب اتفاقا همین کانسرواتیوها اکثرا از حزب جمهوری خواه بودن، حالا همه رنگ عوض کردن، و باید ویزاهای H1B مهاجرتی، ویزای کاری هندی‌ها رو قطع کرد. میخوام بگم این دید انزواجوی چه از سمت چپ تند افراطی که میگه هرچه آمریکا میکند بد است و گناه است و امپریالیسم است و فلان که خودش معنیشو نمیدونه، و از اون طرف از راست افراطی که حرفای مثل گلوبالیست و اینها رو میزنه که اونم نظری دارن نتهی، ولی حرفای پوپولیست مردم پسندن. ایالات متحده هم خیلی خستن از به خاطر جنگ‌های عراق و افغانستان، ولی نبودن ایالات متحده در صحنه بین‌المللی
بسیار هزینه خواهد داشت، هزینه گزاف خواهد داشت، نه فقط برای ایالات متحده، برای متحدینش و برای کشورهایی که حتی ممکنه ذی‌نفع مستقیما نباشن. ممنونم از شما. آرش آرامش حقوقدان و کارشناس امنیت ملی از لس آنجلس. کارزار تبلیغاتی جدید شرکت امریکن ایگل با حضور سیدنی سوینی، بازیگر آمریکایی که با شعار سیدنی سوینی جین عالی دارند و بازی روی کلمه انگلیسی جین به دلیل اتهامات ترویج ایده ژن با کیفیت بالا جنجال عظیمی در شبکه‌های اجتماعی میان کاربران آمریکایی به پا کرده. But if you said that you want to buy the jeans, I'm not going to stop you. But just so we're clear, this is not me telling you to buy American Eagle jeans. Sydney Sweeney has very keen. You see what I did there, right? در همین حال دونالد ترامپ آمریکا هم در حال بازگشت از تعطیلات آخر هفته از سیدنی سوینی تمجید کرده. آقای ترامپ بعد از اینکه متوجه شده خانم سوینی به عنوان رای دهنده جمهوری خواه ثبت نام کرده، گفته عاشق این آگهی شده. سیدنی سوینی؟ واقعا؟ اوه، حالا دیگه عاشق تبلیغش شدم. باورم نمیشه. شما هم شگفت زده میشید اگه بدونید چه تعداد آدم جمهوری خواهن. اینو نمیدونستم، ولی خوشحالم که بهم گفتین. اگه سیدنی سوینی واقعا رای دهنده جمهوری خواه باشه، فکر میکنم تبلیغش عالیه. آرش عزیزی، نویسنده و پژوهشگر تاریخ، به ما پیوسته. آقای عزیزی، چه جنجالی به پا کرده در این یک هفته و خورده گذشته این تبلیغ؟ فکر میکنم احتمالاً تیم بازاریابیشون یک سره دارن شامپاین باز میکنن، چون به خصوص در کار تجاری میگن تبلیغ بد وجود نداره. اما چقدر فکر میکنید که واقعا نشانه های نژاد پرستانه میشه در این آگهی دید؟ چون جین، یا حالا در ایران خیلی به شلوار لی میگن، با کلمه ژن در انگلیسی مشابهت داره و این ایهام رو یا ابهام رو ایجاد کرده که آیا او جین خوب داره، اشاره به شلوار یا لباسش هست یا اشاره به ژنش؟ این راستش بخواید من واقعا شاید بعضی غافلگیر بشن از این. خب میدونید من مارکسیست هستم، طبیعتا در چپ قرار دارم. واقعا با بیانیه کاخ سفید در این مورد مقدار همدلی داشتم. یعنی این بخشی از لیبرال ها در آمریکا که در واقع اومدن هر موضوعی رو تبدیل کردن به اینکه یک جنجال اینگونه سرش درست کنن، این ماجرای سیدنی سوینی دقیقاً نشون دهنده اینه. شوخی بوده دیگه، کلمه جین با جن رو باهاش شوخی کردن. هیچ چیزی هم در جهان بدتر از این نیستش که شما هیچ حس طنزی نداشته باشید. یعنی هر شوخی که کسی میکنه بیان یک جنجالی سرش راه بیندازین که در واقع این نگاه رو بهش داشته باشید. بنابراین نه، به نظر من هیچ ایرادی به خانم سوینی وارد نیست. حالا که معلوم شده جمهوری خواه هست، خب چیزی رو عوض نمیکنه و به این کارزار هم واقعا همونجوری شما گفتید نظر تبلیغاتی بیشتر از هر چیزی یک اقدام موفقی بوده و به نظر من این که به این ایده نجات پرستانه گفته بشه در واقع لوس کردن مباحث اصلا. حالا که در تایید کاخ سفید و جریان راست اندازه‌ای دارید صحبت میکنید، فکر نمیکنید که اتفاقا شاید تهیه کنندگان این آگهی و حتی جریان راست در ایالات متحده آمریکا تا اندازه زیادی خرسند هستند، برای اینکه به نظر میرسه نقطه ضعف چپ رو دریافتن و میدونن چطوری میتونن سریع و خیلی راحت با یک آگهی اونها رو تحریک بکنن؟ ببینیم واقعیتش این هستش که ما در آمریکا مدت هاست یه چیزی به نام نبرد فرهنگی و جنگ‌های فرهنگی داریم که خیلی چیزای مختلف سر این وارد میشن. راستم خب کارهای احمقانه در این زمینه کم نمیکنه که میگن اونم والت دیزنی کمونیسته، یا سر چیزایی که مثلا سر افراد تراجنسیتی، یک آبجو رو که مثلا یک فرد تراجنسیتی در یک مثلا آگهیش بوده رو میان اونجوری بهش حمله میکنن. ولی به نظر من مشخص است که خب این نظری که من به عنوان مارکسیست همیشه داشتم و به نظرم یه چیز خیلی ساده‌ای هستش که باید بگیم که چپ اگه بیاد خودش رو وارد این دعواهای فرهنگی بکنه، یعنی همیشه خودش رو با این جنگ‌های فرهنگی اینگونه تعریف بکنه، نبرد رو از قبل باخته. اون چیزی که ما چپ‌ها رو از قدیم به اون میشناختن خواسته‌های اقتصادی بوده، خواسته‌هایی بوده که در واقع مردم زحمتکشان جامعه، بخش اعظم جامعه میخوان زندگیشون بهتر بشه و اینکه ما فقط اینو وارد بکنیم به مسائل فرهنگی کوچیک و بزرگ اینگونه یک شکستی هست برای چپ و این در واقع این واقعیت هست که امروز بسیاری از مردمی که در آمریکا مصائب اقتصادی دارن به یک دلایل فرهنگی میان به چپ رای نمیدن و این به نظرم اشتباه بزرگی. البته ببین وقتی مسائل هویتی و اینها وجود داره در جامعه، مسائلی که جدی است وضعیتش مثلا سخت جنین مسائل دیگه، اونا مهم هستن، باید از حقوق آزادی زنان مثلا در زمینه سخت جنین و اینها دفاع بشه. اما ولی وقتی شما اینو تقلیل میدین به اسم مسائل فرهنگی، میگم در سطح همین که مثلا شما یه آگهی تبلیغاتی رو به علت فقط یه ذره بی‌سلیقگی میاد سرش این کارو میکنید.
و مثلا به این میگین فاشیست، به این میگین فلان، در حالی که خب شوخی دیگه، یعنی معلومه هدف از این آگهی یک شوخیه. نمیشه که من با شما یه شوخی بکنم. حالا از اون بر بخوایم نگاه کنیم آقای عزیزی، ما خودمون ایرانی هستیم، مثلا شوخی‌های جنسیتی، شوخی‌های زن ستیزانه رو بسیاری اوقات دیدیم در محافل خصوصی. ممکنه یه نفر بگه خب اینها هم شوخی هست، ولی در دل خیلی از این شوخی‌ها بعضی اوقات پیام‌هایی نهفته است یا دیدگاه‌هایی نهفته است که ممکنه خیلی قبیح باشه از اتفاقا نگاه لیبرال. بله ببینیم، ولی شما میشه یک شوخی رو درون چارچوب اون شوخی بررسی کرد دیگه، درسته؟ اگر ببخشید یک مثلا فیلم میساختن یا مثلا آگهی میساختن که توش مثلا یک قومیتی رو مثلا ابله نشون میدادن، یک مجلس مردم رو مثلا احمق نشون میدادن، خب اون شوخی رو کسی نمیپذیره و بیشتر از هر چیزشون شوخی بی‌مزه‌ایه و واقعا هم توهین‌آمیزه. ولی این شوخی با کلمه ژن و جین در واقع که در انگلیسی خیلی شبیه همن، مثلا یه شوخی طنازانه میدونی که 10 سال قبلم انجام شده. من یک آگهی خیلی قدیمی از شلوار جین پیدا کردم، مثلا فکر کنم مال 20 سال قبله که عین همین شوخی رو درش کرده بودن. اینکه شما از این رو بگیرید که بله این حتما طرفدار یک مثلا نژاد آریایی سفید پوست اینگونه است، به نظر من نشون دهنده اینه که همونجوری گفتم نشون دهنده زرک بی‌مزه‌ای. بعد ببینید ولی فقط این نیست، کلا این دعوایی که سر خانم سوینی هست، یعنی خب از اون طرف جمهوری خواهان و اینها مثلا این بحثو، یعنی کلا راستا این بحثو مطرح کردن که به به خانم سوینی مثلا چون یه خانم سفید پوستی هستش که یک زیبایی به اصطلاح متداول داره، مثلا سینه‌های بزرگ داره فلان، مثلا به این معنی مطرح شده. این رو مثلا یک جوری شکست بخشی از آمریکا دیدن که می‌خواسته مثلا ویژگی‌های الگوهای زیبایی رو گسترش بده و اینها. به نظر من کلا خب انصافا در اون زمینه ما یه شاهد تغییر هستیم تا اندازه. اینطور نیست آقای عزیزی؟ یعنی یه دوره‌ای به نظر می‌رسید که از اینجا شروع شد که مهم نیستش که بدنتون چه شکلی باشه، چه سایزی باشید، همه نوع بدنی رو باید ستایش کرد و همه میتونن زیبا باشن و تا اندازه زیادی این به شکلی پیش رفت که شما در خیلی از آگهی‌های برندهای بزرگ دیگه اصلا اون به قول شما زیبایی‌های سنتی رو که مثلا در دهه‌های گذشته می‌دیدید دیگه تقریبا نمی‌دیدید. آیا الان یه شکلی بازگشت به گذشته نیست، به خصوص برای جریان راست که میگن دیگه ما کلافه شده بودیم از اون همه میزان گسترده کردن توصیف زیبایی؟ ببینیم به نظر من خب همین به نظر این نوعی که راست در این زمینه صحبت میکنه خودش یک مقدار در واقع ندیدن یک واقعیتی که ببینید نه واقعا نگاه‌ها در جامعه نسبت به زیبایی واقعا گسترش پیدا کرده. یعنی همه لزوما از این یک زاویه نگاه میکنن. شما بخصوص وقتی در جامعه مثل آمریکا زندگی بکنید، ما خودمون به حال جوونیمون هم یک مقدارش در همین آمریکا بوده دیگه. خب واقعیتش اینه که میبینیم که مثلا جوان‌ها و اینها دیگه واقعا اون نگاه‌های سنتی رو ندارن که فقط یک شکل در واقع یک سلیقه خاص رو فقط داشته باشن. البته طبیعتاً فمینیست‌ها و بقیه نقدهای به اصطلاح مهمی دارن به معنی به قول معروف دیزایر به قول انگلیسی، یعنی میل و هوس در این دنیا که چگونه به اصطلاح تعریف میشه و چگونه خودش رو در آگهی‌های تبلیغاتی و اینها باز تولید میکنه. اما به نظر من اگه از واقعیت سال 2025 نگاه بکنیم، یک تنوع بسیار وسیع‌تری وجود داره در رسانه‌ها و چپ‌ها در ضمن باید طرفدار حق مردم بر بدن خودشون هم باشن و اون نگاه محافظه‌کارانه‌ای که در واقع هر کسی که حالا به حال جنسیت خودش رو، زنانگی خودش رو، مردانگی خودش رو به انواع مختلف نشون میده، ما نمیتونیم فقط مبصر این در واقع باشیم که در واقع اون رو از اون زاویه نقد بکنیم و بعد از اون زاویه آزادی به نظر من وارد بشیم. و به نظر من راست ها هم شیوهی که در این مورد صحبت می‌کنیم عقب مونده بودن خودشون نشون میده. یعنی که شما فکر کنین واقعا میگم فقط سر خانم سوینی که حالا یک نوع مثلا شبیه مثلا یک نوع زیبایی دهه 50 60 این رو با پرچم خودشون بدل کردن از خیلی جهت‌هایی، بیشتر لوس شدن اون قضیه رو از سمت اونها هم نشون میده و به نظر من چپا نباید وارد این بازی بشه. ما باید از آزادی قضیه دفاع کنیم و واقعیتش این نیست که خانم سوینی تنها نیست امروزه. واقعیتش اینه که ما این همه ستاره بزرگ با شکل‌های مختلف داریم که مطرح هستن. ممنونم آرش عزیزی، نویسنده و پژوهشگر تاریخ، و ممنونم از شما که بیننده برنامه 24 امشب بودید.